زمان هخامنشیان هم همینجور تاریخ داریم از اونجا. و آثاری که به جا مونده مثلا این یکی این حمامه، درسته؟ یکی حمامه که این تاریخچه‌ش من اون هفته گذشته زدم. و آقا حیف واقعا، چه طاق بله بلند و خراب شده متاسفانه. معماریش از زمان ساسانیان. الان میریم کجا آقا؟ الان میریم پل بابا محمود. پل بابا محمودی که روی زاینده رود ساخته بود. بله روی زاینده رود. بیشترین ساحل زاینده رود شهرستان فلاورجان در سهرافیروزان واقع شده. آقا یه چیز میگم، خوش شد. ولی آب نی خشک، بله آب نداره. بستنی داریم ولی آب نداره. برگردونیم دیگه پس به این کار میگم ملیله کاری. دقیق. کارگاه گوهر تراشی، سنگ تراشی گوهر. آره بله بفرمایید. این نمونه سنگ عقیق شجره قاهنه که یکی از گرانبهاترین سنگ هاست. این سنگ ها نیمه قیمتی. چرا میگفتن کوه موسی؟ اینجا یک زیارتگاهی داریم به نام استر خاتون که برای کلیمیانه. سهرافیروزان تاریخ چند هزار ساله داره که بخشی از تاریخ سهرافیروزان اینجا به صورت نقشه من آوردم که مشاهده میکنید. آقا سلام علیکم. احوال شما؟ خوب هستین آقای طاهری عزیز؟ خیلی خوش اومدید. حال شما خوبه ان شاء الله؟ خیلی ممنونم. قربون شما، سلامت باشین ان شاء الله. سلامت باشید. ما کجای ایران هستیم آقای طاهری؟ ما سهرافیروزان هستیم. کجا میشه سهرافیروزان؟ سهرافیروزان از بخش پیربکرا شهرستان فلاورجان استان اصفهان. به به. من اینجا یه جشنواره انگاره؟ بله جشنواره بهه. بله به. سهرافیروزان خاصگاه به استان اصفهان بیشترین باغ‌های به داره و ما سومین ساله که جشنواره به برگزار میکنیم. این دست شما، اینجا وایسید. به آلمانی هم چی میشه؟ کویته. اینجا وایسید. بیس احمد شما. خب آره. خراسان، از خراسان اومدن. بعد این کالای نخ پنبه برای مسافرت حول حمام کمان پنبه. آقای جاویدانی از کشور آلمان اومدن. ایشون مقیم آلمان هستن سالها هم و همسرشون گلوریا و خود آلمان هستن. امروز اومدن جشنواره به و در خدمت شما هستن و ما میخوایم نظرشون رو در مورد جشنواره و میوه به بدونیم. در خدمت آقای جاویدانی هستیم. به محصول سرخفریزونه، محصول لنجانه، محصول این منطقه است، محصول اصفهانه. ولی به در تمام دنیا مشهوره. ما توی آلمان هم به میخریم، مربای به درست میکنیم، خورش به درست میکنیم، از به هر گونه استفاده میکنیم. جشنواره به حتما جشنواره خیلی خوبیه، ایده خیلی خوبیه، به نظر هر کسی رسیده، خیلی خوش سلیقه بوده و اصولا یکی از چیزهایی که این روستاها میتونن عرضه بکنن و چه خوبه که ازش استفاده بشه. و نه فقط به، تمام چیزهایی که این منطقه داره خیلی جالبه. تاریخ این منطقه بسیار جالبه. اینا تو چیز یه حالا اونجا برای این انواع ترشی با بهه. یعنی چند نوع گرفتین از به چند نوع محصول؟ 22 نوع 23 نوع محصول از این به دست ترشیجات و مرباجات و شیرینیجات و از برگش بگیر تا سرکه‌ای به ها انواع ترشی‌های به
دیگه این انواع این با کشمشه برای برنج آب کش شده، این پرش، این با کدو سحویج برای سوپ، اینم سیبه، این بو داده شه، این ساده شه، اینم حبه‌ایه، اینم انواع مرباهاشه، اینم رانی به آبی به هم موجود دارن، اینم روپیشه، اینم شیره‌ای به. بله بسیار عالی. سهروفیروزان فکر کنم قدمت خیلی دیرینه‌ای داره، درسته؟ بله بله، چند هزار سال تاریخ داره. خب که اینا رو مکتوب کردیم. چی میتونید به ما نشون بدید که در واقع این تاریخ رو برسونه؟ 90 تا اثر تاریخی داشتیم که بله. متاسفانه حدود 40 تاش از بین رفته، از میان رفته و حدود 30 تاش که سالم باقی مونده تقریبا و میتونیم اینا رو به شما نشون بدیم یکی یکی. و بله الان ما میریم حمام سهرofirozan، یکی از حمام سهر رو نشون میدیم. بله بفرمایید. از این ور باید بریم؟ بله بله. خب این حمام چه قدمتی داره؟ این زمان قاجاریه. زمان قاجاری. بله ساخته شده. ما یه نقشه من پیدا کردم از زمان ساسانیان که اینجا در امپراتوری ساسانیان یه شهر بسیار بزرگ بوده. بله در 1600 سال پیش و زمان هخامنشیان هم همینجور تاریخ داریم از اونجا. و آثاری که به جا مونده مثلا این یکی این حمامه، درسته؟ یکی حمامه که این تاریخچه‌ش من اون هفته گذشته زدم و این نشون دهنده مشخصات و قدمت حمام. بله بفرمایید. که الان شده خانه صنایع دستی سهرofirozan. بفرمایید. خب الان داخل حمومه. بله بفرمایید. وارد ورودی شدیم. بفرمایید. اینجا رختکنه و این حوضی بوده که یه فواره هم داشته و پاشوره داره و کفشا و جیبه ها رو هم اینجا میکردن و لباس ها اونجا تعویض میشده، بخچه حمام میبردن اون قدیم. بله. بله و اینجا گرمخونه. بله بله. اینجا حالا جایگذارش نکردن، اینجا چراغ پیسوز بوده، همینطور که تابلو نوشتم من، چراغ پیسوز بود که روشن میکرد حمامو. اینجا خزینه آب گرمه، اون خزینه آب سرده، اون دیگه جوشه که میگن دیگه 7 جوش میگفتن بهش برای گرم کردن آب. اینجا شاهنشینه، اینجا نمازخونه، نمازخونه حمامه. بله اینجا پشت و تون حمام پشت دیوار بوده که بوته های درختان ها که قدیم حالا نفت نبود، نفسیا نبود، جمع میکردن توی محوطه بازی و استفاده میکردن، اونجا میسوزوندن و اینجا دوداش میاده اینجا زیر این صح و اینجا رو گرم میکرده. اینجا رو به خاطر برداشتن برش دادن که مردم ببینن این چه کاری انجام میده. متاسفانه یکی از کارشناسان میگفت که این کفگرم از کره اومده. این با همون شاخه درخت و با هیزم و اینا دیگه. بله بله. سوختشون بوده. بله بله سوختشون بوده ولی اینجا انجام نمیشده. نه بیرون انجام میشه، دودش میاد اینجا. دودش میومده. دودش اینجا را حرارتش. بله اینجا را گرم میکرده که حمام گرم بمونه. یکی حمام بزرگ که اینه، یکی هم حمام کوچیک که من اینا رو توضیح دادم و بریم تو حمام کوچیک. اینجا حمام کوچیکه سهرofirozanه. بله حمام کوچیک میگم. بله حمام کوچیک. حمام کوچیک. حمام اونجا خزینه آب گرمش و خزینه آب سردش هم داشته. حمام کوچیک یعنی چی؟ یعنی 2 تا حمام بوده. از 3 نصف شب که مردم میمدن اینجا حمام، تو اون حمام بودن تا آفتاب که طلوع میکرد. از طلوع آفتاب تا غروب اون زنونه میشده، این مردونه و برعکس میشده اینا. مردونه همون شبا میومدن. جواب بله جا به جا میشده. روزا که اونجا خانما بودن مردم میتونستن اینجا بیان و آبش از این چاه تأمین میشده. بله. از این چاه تأمین میشده که با چه زحمتی، با به قول ما سهرofirozan با دول و طناب و چرخ چاه. چرخ چاه. جوانایی که
میتونستن قوی بودن، آب میکشیدن بردن توی انبار بالا، تو مخزن بالا، بعد به هدایت میشده به خزینه ها. این هم مال برادره. دست شما در میکنید. تشکر مجدد. از کجا؟ برگردونید دیگه خبر بشه. خدمت جناب آقای طیاری هستیم از فعالین فرهنگی منطقه سهرفیروزان. الان کجا میریم جناب آقای طیاری؟ الان میریم یک کارگاه فراوری و میوه خشک‌کنی. بله. فراوری میوه ها و حتی میوه به و میوه خشک‌کنی سایر میوه ها. آقای طیاری من توجه کردم اینجا 2 منطقه بوده، یعنی سهرفیروزان. بله، سهر و فیروزان و یه محل دیگه هم داریم کیاجا. بله. که قبلا یه شهر بزرگی بوده اینجا. الان ما میرسیم به جای شهر بزرگ که این شهر بزرگ اینجا بوده، کنار رودخونه زاینده رود بوده، 2 طرف رودخونه بوده. بله. و یه اتفاق افتاده که مردم خونه هاشون رفتن کنار کوه ساختن. این شهر از میان رفته. شهر اسمش چی بوده قبلا؟ شهر هم شهر سرفیروزان میگفتن، شهر پیروزان هم میگفتن که من حالا اسنادش رو بهتون نشون میدم که در سال 52 اینجا وقتی این کانال رو ببینید، کانال آب میکشیدن به یه شهر رسیدن. بله، این کانال آبه که اینجا به یه شهر رسیدن. این منطقه یه شهر بوده که سکه های پیدا کردن، خبره های پیدا کردن، اشیاء قدیمی پیدا کردن اینجا. بله. بله. و چند سالی ممنوع بود کشاورزی، ولی بعد دیگه اجازه دادن کشاورزی کنن. بفرمایید. بله. اینجا میریم؟ بله بفرمایید کارگاه. بفرمایید. اینجا گفتیم چه اتفاقی میفته؟ اینجا کارگاه فراوری میوه هاست. از الان که مهر ماهه، بفرمایید. فصل به. بله. به های درجه 2 درجه 3 اینجا میاد، جداسازی میشه، ضایعاتش گرفته میشه و در قسمت بیارید اینجا تبدیل به چای به میشه. با این دستا خورد میشه، آماده شده تمیزه. در این نفس ها قرار میگیره، توسط این دستگاه خشک میشه. این همه خشک شدن، خیلی خشک‌تر. بعضی با چای معمولی هم قاطی میکنن. چای به چای به این خب داشتید میگفتید به سهرفیروزان در واقع 2 منطقه بود. سهرفیروزان الان بله که شامل 2 محل بوده، 2 منطقه محل بوده، ولی در حقیقت یکی بوده. یعنی یک شهر بوده در زمان گذشته، در زمان هخامنشیان به نام سهرفیروزان. بله. و قدمت چند هزار ساله داره، همینجور که عرض کردم، و آثار بسیاری در این سهرفیروزان پیدا شده که بسیاریشا بردن. یعنی بله بردن و بله بردن، حالا تو موزه های خارج کجا بردن اونجا بردن. و سهر گفته شده از سهراب میاد. بله. یه معنی دیگه هم میگه سهر یعنی سرخ. بله. و فیروزان هم که هم از پیروزه میاد. و این 2 اسمو گذاشتن و پسوند آن هم نشون میداد که اینا باستانیه و پهلویه این اسما. بله. یعنی زبان پهلویه این. بله اینا زبان پهلویه. بله. حالا میرسیم به یکی از آثار با ارزش سهرفیروزان. بفرمایید. اینجا آرامستان بابا شیخ احمده. بابا شیخ احمد. در اصطلاح محلی ما میگیم بوشحمد. بوشحمد. بله بوشحمد. خب گفتی تاریخیه، یعنی بله داره؟ این تاریخی که داریم اون آرامگاه بابا شیخ احمده،
یکی از بزرگترین عرفای قرن هفتم هشتم هجریه. این تاقه این تاقه از معماری ساسانیان گرفته شده. بله. نه دوره ساختش چقدره؟ دوره ساخت این همون زمان 700 سال پیشه. 700 سال پیش. بله، حالا داره بازسازی میشه. بله. آقا حیف واقعا، چه تاق بله بلند و خراب شده متاسفانه. معماریش از زمان ساسانیان گرفته شده. یعنی سبک معماری ساسانیه. سبک معماری ساسانیه. ولی فکر کنم تو دوره ایلخانی درست شده، درسته؟ بله، اینا دوره ایلخانی که اولجایتو امپراتور ایران بوده، در اون زمان درست شده. اینجا هم یه سنگ نوشته‌ای بود و یه قبری به نام قطب سهرفیروزانی. یکی از بزرگان سهرفیروزان عرفا بوده که متاسفانه سنگش برده شده. اینم برده. اینم بقعه اینجا آرامگاه. که در حال بازسازیه و سنگ نوشته ها اینا را ایشون در واقع برده. شاعر عارف بودن. عارف بوده. یکی از عرفای بزرگ بودن. مثل بابا طاهر، مثل بابا رکنالدین اصفهانی. یعنی ما شعر هم میگفتن، دیوانی ازش داریم یا نه؟ از بابا اوحدی داریم. از بابا. بله. ولی از بابا شیخ احمد نه. چیزی اگه بودن به دست ما نرسیده. آقاش معماری این تاقال قوس بوده، آره مثل این بوده. اینو حالا مرمت کردن یکی کردن. این یک ذره بله. بقیه هم قراره مرمت کنن به شکل اولیه در بیارن. برنامه بعدیمون چیه جناب آقای؟ یه آرامگاه اصلی بریم ببینیم. آرامستان بابا محموده. بابا محمود. بله. بابا محمود کی بوده؟ بابا محمود هم یکی از عرفای بزرگ بوده که در زمان ایلخانان مغول اولجایتو اینجا زندگی میکرده و پسرش محمد اشترگانی نخست وزیر به اصطلاح ما یا رئیس الوزراء سلطان محمد خداونده یا اولجایتو بوده. خب الان ما چیزی داریم ازش اینجا؟ بله آرامگاهشون اینجاست. داخل آرامگاه بابا محمود. این همون رنگ موسوی؟ نه. این آرامگاه بابا محموده. اینجا مسجد بابا محموده که توسط بابا محمود ساخته شده و برای عبادت و برگزاری این در قدیمیه. بله، در قدیمیه. یعنی اینم کنم 700 سال قدمت داره؟ احتمالاً 700 سال قدمت داشته باشه. بله، این زمان این در جدید گذاشتن برای راحتی مردم که مقدار. بله، این مسجد برای عبادت مردم، نماز خوندن و برنامه‌های مذهبی که دارن از قبیل فاتحه. گفتیم این الان ستون نداره، درسته؟ ستون نداره. بله، بدون ستونه. بله، این ستون نیست. اینا به این شکل ساخته، به شکل هلالی ساخته شده. بله، این هم محرابش. اینا رو هم میشه گوشواره ها میشه دیگه. بله، اینا گوشواره هاشه. بله، گوشواره ها. و بعد اومدن حالا مرمت کردن. توسط میراث مرمت شده. بابا محمود کسی بود که حاکم این منطقه بوده در زمان همون اولجایتو. کیا ساخته دیگه؟ پل بابا محمود ساخته که میریم ببینیم. پل بابا محمود روی زاینده رود دومین پل ساخته شده بر روی زاینده رود. بله. یعنی هم 750 سال قدمت داره. 750 سال. بله. اینا حدود 750 سال. بله. تو سایه باشم یا بکران. این تابلو. خب کجا هستیم؟ اینجا کوشک سهرفیروزانه که بر روی کوه سهرفیروزان قرار داره و از زمان ساسانیان ظاهرا این باقی مونده.
بنایی که می‌بینید به نام کوشک معروفه. یعنی حالا این سازه از زمان ساسانیان بوده؟ گفتن از زمان ساسانیان، بله. و خب تخریب هم داره میشه. تخریب داره میشه، بله بله. حالا اینجا یا به نام کوشک معروفه یا ورودی شهر سهرافیروزان بوده، برای نگهبانی بوده یا برای قصد بوده، اصلا نمیدونم. اینا باید ثبت بشه و حفظ بشه. بله داریم همین کار میکنیم که ثبت بشه. بله. اون کوه هم به نام کوه قلعه بازی معروفه. کوه قلعه بازی. کوه قلعه بازی یک کوه افسانه‌ایه به اصطلاح من. این کوه قلعه بازی یکی از کوههای بسیار زیبا و تاریخی منطقه است که مرز بین دهستان سهرافیروزانه و شهر دیزیچه یا مرز بین شهرستان فلاورجان و شهرستان مبارکه. 2 تا غار داره که این غارها توسط استادان دانشگاه اصفهان بررسی شده، کاوش شده و بقایای انسان‌های اولیه در منطقه مرکزی ایران مربوط به 42,000 تا 48,000 سال پیش پیدا کردن. بله. بعد از اون زمان ساسانیان چندین قلعه بزرگ تو این کوه ساخته شده که ازش استفاده می‌کردن و در زمان اسماعیلیان قلعه های دیگه ای هست که از اون استفاده بسیار هم صعب العبوره. یعنی و در واقع یاران حسن صبا اینجا بوده. احمد ابن عکاش بوده. بله که از اینجا حمله می‌کرده به اصفهان کاخ ملکشاه که حتی معروفه، میگن ما به ملکشاه میگن ما تو خونه‌ام اتاق خوابم خنجر داریم، کسه داریم. بله از این ملکشاه سلجوقی که شاه ایران بوده، امپراتور ایران بوده، پایتختش اصفهان بوده. ملکشاه بوده. چیز دیگه من فکر کنم حسن صبا چیز میکنن که کمک میکنن ملکشاه به پادشاهی برسه. حالا قبلش ولی بعد فراموش میکنن اینا رو. آره بله با خارج نظام اول بعد بودن با اینا. بله خنجری میذارن، سیاره دبستانی بودن. بعد جدا میشن ظاهرا. زیر بالش ملکشاه میگه که ببین ما چقدر بهت نزدیکیم، حواست قول و قرار پایبند باش. امپراتوری ایران هم اون زمان ملکشاه اندازه امپراتوری ساسانیان بوده یا میگن هخامنشیان، اینقدر بزرگ بوده. ما الان داخل شهر سهرافیروزان هستیم. بله باغ‌های سهرافیروزان اینجا باغ‌های بهه. نه باغ‌های بهه همش. بله که مرکز بهه بیشتر درختان سهرافیروزان باغ بهه. آره من یه چیزی که می‌خواستم ازتون بپرسم برای جالب بود این بود که بهی که میگم به اصفهان خیلی معروفه، در واقع این منطقه است. این منطقه بوده که از 700 سال پیش ما منابع داریم. ابن بطوطه مراکشی اومده سهرافیروزان از باغ‌های اینجا تعریف کرده و اینجا چون بیشترین درختانش به بوده و از قدیم داشت به بوده و الان هم بیشترین درختان بهه به نام بهستان معروفه. بهستان بله بله و خاستگاه به استان اصفهانه. اینا همه درختان بهه. بله که ملاحظه می‌کنید. خدمت جناب آقای طیاری هستیم در منطقه تاریخی سهرافیروزان. آقای طیاری از فعالین فرهنگی، از اساتید دانشگاه و در واقع محقق اجتماعی هستن و داریم در سهرافیروزان میچرخیم، جای دیدنی رو می‌بینیم، تاریخی می‌بینیم و جناب آقای طیاری کمک می‌کنن. خواهش می‌کنم، در خدمتیم. چه خبر آقای طیاری؟ خیلی هم خوش اومدید، خیلی خوبه بالاخره در با هم بودن. بله و این گذشته ایران بزرگ رو به مردم ایران نشون بدید. بله بله بسیار. الان میریم کجا؟ الان میریم پل بابا محمود. پل بابا محمودی که روی زاینده رود ساخته. بله روی زاینده رود ساخته. دومین پلیه که دومین پلیه که بر روی زاینده رود ساخته شده. بله. در 750 سال قبل در زمان سلطان محمد خدابنده یا اولجایتو بله. که به نام پل بابا محمود سهرافیروزان معروفه، حاکم اون زمان منطقه. بله. خواهش. پل بابا محمود سهرافیروزانه که در زمان اولجایتو ساخته شده. این پل. بله. اینا چیزی مثل 33 پل ها؟ نه مثل پل مارنون تقریبا مثل اونا. بله
ولی 300 سال قبل از 33 پل ساخته شده این. 300 سال قبل از 33 پل. یعنی در واقع شاید اونها از این تقلید کرده باشن. شاید. حالا این پل ارتباط بین غرب ایران و جنوب غربی ایران را با استان‌های اصفهان و فارس برقرار می‌کرده در اون زمان. بله. که طولش 151 متر و دارای چشمه‌های گوناگون. طولش چقدره؟ 151 متر. 151 متر. و این هم کفش زاینده روده دیگه خشکه، درسته؟ بله این زاینده رود که به خاطر اینکه پل داشت خراب میشد یه پل جدید ما ساختیم. درخواست کردیم و پل جدید زدیم برای عبور امور در این منطقه که این به نام پل شهدای سهرفیروزان که در سال 76 ساخته شده. آقای طیاری اون چیزی که من متوجه شدم زاینده رود دیگه اصلش اینجا هست دیگه. بله. یعنی اینجا آب جریان پیدا میکنه بیشتر بله از کوههای بختیاری که سرچشمه میگیره از استان چهارمحال بختیاری که خارج میشه بیاد در شهرستان لنجان، بعد شهرستان فلاورزان و بعد به شهرستان اصفهان میرسه. بیشترین ساحل زاینده رود شهرستان فلاورزان در سهرفیروزان واقع شده. آقای چیز میگم خوش شد. ولی آب نی خشک بله آب نداره و خدا کمک کنه که بارندگی بشه و ما نمیخوایم حالا وارد میدونم معذوریات دارید ممکنه محدودیت بشه. علتش فقط خوشسالیه؟ شاید خوشسالی یکی از عوامل باشه. یکی از عوامل. بله یکی از عوامل باشه. بله بسیار. و این پل هم در واقع پل جدید زدن. پل جدیده بله که از این اینا پل نگهداری بشه. بله ما خودمون رو حفظش کردیم. و اینم مسیر آب داشت زاینده رود. مسیر زاینده رود اینا بیش هزارهایی بوده که از بین رفته. همه سرسبز بودن. سرسبز بوده بله. حالا من عکسای قدیمی رو نشون میدم که چه اونم کوه موسی است به نام کوه موسی. کوه موسی؟ بله کوه موسی که خیلی زیبا بود. چرا میگفتن کوه موسی؟ اینجا یک زیارتگاهی داریم به نام استر خاتون که برای کلیمیانه. و این زیارتگاهشونه بوده. اینم جزء زیارتگاهشون بوده. یه غار داره، چنار داره که اینجا میرفتن زیارت میکردن. و استر خاتون هم اینجا تو پیربکرونه. بیا سلام آقای چی میخورید بستنی؟ 4 تا بستنی بود. دست شما درد نکنه. منم ساده. نه رو اینجا فرو دادم دست شما درد نکنه جو بیاد قدیم. بستنی بخور. بشین دیگه بشین اونجا آقای خاصه. برای شما بیارم خوش بستنی بخور. خیلی ممنون. سلامت باش. این دیگه این بستن زاینده روده. یعنی ما الان کنار زاینده رود زاینده رود هستیم. بستنی داریم ولی آب نداریم. آقا کجا میریم؟ هماهنگ کردیم بریم یه کارگاه گوهر تراشی. سنگ تراشی گوهر. آره؟ بله بفرمایید. بفرم. سلام علیکم. درود بر شما. سلامت باشید. سلامتی. خوب هستید؟ حال شما خوبه؟ سلامت انشالله. آقای صاحب وکیلی سهرفیروزانی اینا سنگای زاینده که بعد به این شکل‌های مختلف در سلیمانی اینا سنگای کف رودخانه زاینده رود. یه سریش از زاینده رود. اونا مال کوه قلعه‌بوزی آراگونیتا قهوه‌ای هست اون پایینا. اینا آراگونیتا مال کوه قلعه‌بوزی میشه. شما مرحله پوستگیری حالا من اینجا شروع میکنم به کار.
تقریبا گوهرسنگ ها یا گوهرسنگ های نیمه قیمتی بهتر بگم تو تمام ایران پیدا میشن و کافیه حالا به هر حال یه آشنایی جزئی افراد داشته باشن و اونو اکتشاف کنن که تو منطقه ما طبیعتا فراوان انواع عقیق‌ها، جاسپرها، عقیق سبز اصفهان مخصوصا معروف obsidian سنگایی هستن که توی منطقه پیدا میشن به وفور، ولی خب برای اکتشاف اونها لازمه علم خاص خودش رو داشته باشه. این نمونه سنگ عقیق شجره قائنه که یکی از گرانبهاترین سنگ هاست. این سنگ ها نیمه قیمتی خیلی کمیاب و منحصر به فرد قائن خراسان. نمونه های مشابهش برزیل و هند داره که با کیفیت هستن، ولی نمونه ایرانی به خاطر کیفیت سنگی بالاش و شجره زیبای سیاه‌زاغ معروف هست که گاهن به میلیارد هم قیمتش اینا عددی میرسه و خیلی قیمت بالایی داره و تراشش هم خیلی تخصصی هستش مثل فیروزه. این نمونه ها رو عقیقای شجره سقله هستش که بهش میگن پاییزی، عقیقای سلیمانی خراسان هستش. این نمونه عقیقا رو ببینید طرح‌های فانتزی طراحی زاده میشه، مثل اینا برای گردنبند میشه طراحی زاد و برای نگین انگشتر که اون طرح بستگی به حالا اون مورد مصرفی که برای تعریف شده ما تراش میزنیم و صیقلش میدیم که خب انتخاب سنگ و برش و طرح اون کلا کار تراشنده هست که از خلاقیت‌های اون فرد میشه. بله بله. استفاده کردیم آقای وکیل. آقا خدا نگهدار شما. خداحافظ. خدا نگهدار. خواهش کنم. خداحافظ. بریم یه کارگاه کیفتوزی. کارگاه چیه؟ کیفتوزی. بله بفهمید. بفرمایید. سلام. حال خوبه؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. سلامت باشید. سلام. احوال شما خسته نباشید. حال خوبه؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. سلامت باشید. آقای طیاری ماشاءالله اینجا همه هنرمندن. بله. هر کی یه کار و هنر دستی داره انجام میده. هنرمند اینجا مشغولن. بله. این 143 خسته نباشید. ممنون. سلامت باشی. ما اینجا تولید کیف است، کیفای سنتی و به قول در مجموع میگم منسوجات جاجین، هر چیزی که مربوط به جاجیم، آره پارچه جاجین باشه. آره باهاش زیرانداز، کیف و خیلی چیزا باش به قول میروزم به خاطر استحکامی که این پارچه داره و قابلیت های این داره که مثلا این مدلش رو پشتش فوم میچسبونن که ضخیم‌تر بشه، محکم‌تر باشه. برای به قول قابلی نیست. ولی طرح‌ها همه طرح جاجیمه، درسته؟ بله اینا همش طرح جاجیم اصفهان میشه. رمز بخواد بعد از پارچه جاجیم پارچه های کرپ هم اومد تو بازار، طرح و رنگ های خیلی شکیل تری داشت. بله. خواهش میکنم. یعنی الان داره با پارچه جاجیم در واقع رقابت میکنه. این پارچه های کرپی که اومده است طرحش چاپی است ولی کن خیلی متنوع طرحی که داره باعث میشه که هم تنوع کار بالاتر رفته و هم رنگ بندی های زیادی داره. آره این جاجیما مثلا این دیگه جزی کارهایی است که خیلی جاها نمیتونی ببینی. این کاور پتوه در واقع. آره کسایی که مثلا میخوان یه پارکی جایی برن 2 تا پتو و یه بالشت بخوان بذارن داخلش این قشنگ مثل چمدون است دیگه. بومگردی سنتی هم استفاده میکنن. آره اینا قشنگ از 3 طرف باز میشه. خدماتی که میدن هم سایز بندی داره. اینا باکسای لباس میشه. آره اینا هم واسه ولی آقای وکیلی باز جاجیم یک اصیل تره. خب 100%. آره جاجیم پارچش بافت میشه ولی اونا چاپه. اونا یه پارچه سفید است در واقع. درسته. آره بعد دست فقط یه چاپ نه ولی این پارچه زیادی داره. آره ولی این بعد خب این پارچه ضخیم‌تر است دیگه. این حدوداً 10 برابر نخ ضخیم‌تر از نخ پارچه های کرپ میشه. قیمت
هزینه هاشو حساب میکنیم حدودا یه 25 تا 30% هم سودشه. آره دیگه اون هزینه های پارچه و اون چیزایی که روش استفاده شده که کم کنیم یه حدودا یه 30% هم سود ما میشه. اینجا خونه‌های قدیمی زیاد هست که هماهنگ کردیم که تعدادی از اونها رو بازدید کنیم و شما استفاده کنید از این فضایی که در این خونه هست. بله بسیار عالی. به به. واو. فضای سنتی. آقا درود بر شما. درود بر شما. احوال شما خوبی؟ خیر مقدم. شما آقای؟ قربون شما. وکیلی هستم. آقای وکیلی. آقای وکیلی چه خونه زیبایی. میتونیم بریم داخل ببینیم؟ بله خواهش میکنم بفرمایید. بفرمایید. به به به. خیر مقدم. به به. میتونم. قدمتش دوره قاجاره آره؟ بله مال اواخر دوره قاجار ذل سلطون میگن. الان اینجا رو چی بهش میگن این ورودی حال چی بهش میگن اینجا رو؟ اینجا به اصطلاح از 7 دریای چیز هست به اصطلاح اوروسی بهش میگن این ساختمان ها. 7 دریای اوروسی. بله که ورودی اینا از طریق این 2 تا در کشابی تا بالا چیز میشده. ما بازسازیش کردیم یه مقداری رو همون سبک قدیم خودش. این دارای 3 تا اتاق هست الان که وسطی بزرگیشه که به همه به 2 تا اتاق دیگه راه داره. تغییراتی ما دادیم. پدرم مرحوم علی وکیلی کد خدای این روستا بوده. ایشون بودن؟ بله ایشونن. به به. چقدر ماشاءالله خوشتیپ. نه. لطف دارید. ممنون. این اصحاب خودشون بوده؟ بله اصحاب خودشونه. سال 92 فوت کردن. درود بر شما که یادگار رو نگه داشتید. زنده باشید. پشت اینجا پشت خود این توی راهروی این دارونه مالی آقای تایری بفرمایید خدمت. خیلی ممنون. ما باید بریم جایی دیگه هم بگیریم. آقای موسوی هم آقای موسوی میگم خدمتتون باشیم. می‌خواست در خدمتشون باشیم اگر افتخار بده. یه مقدار خب اون زمان اهمیت اینا رو درک نمی‌کردن. بله. 30-40 سال پیش که اینا رو به همون شکل حفظ کنن با همون معماری و با همون مساله و با نگه همون دارن. نوار بله. نگه دارن. مثلا سیمگر یکی از بهترین نازکاری هایی بوده که توی این خونه انجام می شده ولی متاسفانه اون سیمگر رو روش گچ کشیدن و آره حالت طبیعیش از حالت طبیعی افتاده از دست رفته. خانه صنایع دستی سهرفیروزان صنایع دستی که در سهرفیروزان تعدادش به شمالشون در حمام قدیمی. بفرمایید. بله. سلام علیکم. درود بر شما. درود بر شما. من خدمت شما وکیلی هستم از بله. سهرفیروزان زاده همینجا.
همچنان تو روستای خودمون داریم کارهای هنری درود بر شما. هم آموزش میدیم. آفرین. هم آموزش. اینا الان چیه خانم اکلی؟ بهش چی میگن؟ ارزم به حضور شما اینا بهش میگن ملیله. ملی... یا خیلی عامیانه تر میگیم نقره. نقره. بله. اینا به این صورت که با این سیمای مسی. الان میتونید مثلا کاری کنید؟ بله. با این سیمای مسی اینا پیچ تاب برمیداره. خب و نهایتا این قسمت کار انجام میشه باشه. خیلی هم ساده، روان و آسون. به این صورت شکل میگیرن، چیده میشن. داخل این موم یعنی عسل فشار میدیم، اینا رو شکل میدیم، مثل این میشه. یعنی این حلقه هایی که الان درست کردید دونه دونه جدا میشن میشن؟ جدا، به همین صورت، به همین کوچیکی. چجوری باید جدا میکنید؟ هیچ. اینا گفتید موم عسله، آره؟ بله، این موم عسله. الان من یکیشو با دستم آزاد کردم. بله. و خدمت شما داخل این موم فشار میدم. قشنگ میره جا میفته داخل این موم. به این صورت این سبک در میاد با پیچش‌های مختلف. بسیار با شکل‌های مختلف. بله. ابزار خاصی هم نمیخواد. از یه موچین، از یه قیچی کوچیک میتونیم استفاده کنیم. اینا رو قطعه قطعه در بیاریم و به این صورت بپیچیم و داخل موم فرو کنیم. ولی بعد از اینکه این کار رو بهش میگن پر کردن، پر شد، ما باید اینا رو لحیم کنیم، لحیم مس. بعد از اینکه شکل رو گرفت به این صورت در اومد قالبای ما. این الان یه شکلات خوریه، با این 2 ظرف شکلات خوری مثل این در میاد. بله. ما میتونیم اینا رو بذاریم داخل آب نقره که بهش میگن حوضچه نقره. بعد از این نقره شده و 15 سال یه بار حداقل اینا رو ما باید دوباره احیاش کنیم. پس به این کار میگم ملیله کاری. دقیقاً. با سلام، من خانم رحمانی هستم. فیروزه کاری انجام میدم. فیروزه روی مس با سنگ فیروزه. یعنی زمینه با این چسب در واقع شونده میشه؟ بله، با این چسب میگم باید خیلی دقت کنیم، با دقت زیاد. اون کافی آره. حالا بعد سنگ فیروزه رو میشونیم سنگ فیروزه مثلا حالا باید کوچیک باشه، به سایز باشه. الان میگم من الان این کم کم دیگه دورش چیده میشه، کامل میشه. بله. بعد گفتید که میره چیز میشه، انگار ساب داده میشه، نه؟ ساب میخوره، بعدش هم پلیستر میخوره که اینطوری رنگ و نور رو برداره. بله دیگه براق میشه و به صاف در میاد. این معلوم نیست اصلا سنگ. با سلام، تهمینه وکیلی هستم، اهل روستای سهرفیروزان و در حرفه میناکاری فعلا مشغول به کار هستم. این کاری که انجام میدید میناکاریه؟ بله. میناکاری چیه؟ تعریف میکنید برامون؟ میناکاری قدمتش به 5000 سال قبل برمیگرده، یعنی قبل از دوره هخامنشیان و فعلا این صنعت میناکاری در اصفهان رواج داره. بله، اول رنگ پودریه، البته اینا با صمغ و گلسیرینه حلالش. بعد رنگ آب آماده میشه و با آب ترکیبش میکنیم و روی ظروف کار میکنیم. البته این ظرف الان چربه. بله. وقتی چرب باشه رنگو درست به خودش نمیگیره. خب چارش چیه؟ باید خشک بشه دیگه ها؟ نه، اینو باید با شسته بشه. بله. بعد که این ظرف رنگ شد، طراحی روش کار میشه، طراحی میشه و بعد که ظرف رنگ شد طراحی میشه و ظرف رو داغ میکنن به اصطلاح و میره کوره. موقع قابل استفاده است و میتونیم ازش استفاده بکنیم. هوا داره تاریک میشه. بله غروب میشه. بله. خب داریم میریم یه کارگاه بسیار عالی که هنر آقای اکبری اینجا شما ملاحظه میکنید که بله چه کارهایی انجام دادن. بفرمایید.
خوبید آقا؟ حال شما خوبه؟ بفهمید. خوش آمدید. بفرمایید. خوبی سلامت باشید. در خدمت یکی از لیمشنوایان عزیز سهرافیروزان هستیم که اینجا در سهرافیروزان مشغول کارن، جناب آقای اکبری. خیلی خوش آمدید. مصنوعات چوبی برنامه طراحی میکنم و با دستگاه لیزر برش میکنم و مونتاژ کنم بچه ها ناشنوا. میتونیم ببینیم؟ بله. بفرمایید. این دستگاه لیزر مثل هرمویی میبرده. آره متوجه شدم. با دسته علمو مثلا روزی 5 تا قطعه دستگاه یک دسته تیری. بله. قابلیه. بله. اینجا میتونیم ببینیم. بله. چقدر زیبا آقا شد. خیلی جالب شد. اینا همه کار خودتونه آره؟ بله. باریکلا آفرین. فقط خودم مصنوعات چوبی خودم انجام میدم و بچه ها ناشنوا کروهی. اینا رو بچه های ناشنوا انجام میدن. بله. میناکاری، بیروده کوبی، آفرین. چه کار قشنگی هم انجام میدن. بعد این کار رو این هنر رو شما کجا یاد گرفتی؟ من خودم 17 سال کشاورزی بودم. بله. به خاطر کمبود آب گستاری اومده شغل همین کم آبی زاینده رود باعث شد که بیاین تو این سهم. بله. این هدیه‌ای که برای جشنواره ملی به سهرافیروزان به نام بهستان ساختم. سفارش گرفتم و ساختم. مخصوص همین جشنواره ساختم. مخصوص همین جشنواره ساختم. باریکلا. امشب برنامه اینه که تعداد زیادی کتاب داریم که درباره سهرافیروزان نوشته شده، نقشه هایی داریم، اسنادی داریم که درباره سهرافیروزان و تاریخ چند هزار سالش هست که در یک جای مناسب که یه جای سنتی باشه، در یک خانه سنتی جای اینا رو امشب توضیح میدم. بسیار عالی، موافقم آقا. و اینکه ما تو طول روز رفتیم یه سر نمایشگاه در واقع دیدیم. موافقی؟ جشنواره به رفتیم. بله. الان بریم جشنواره ملی به سهرافیروزان که از 16 تا 25 مهر برقرار بوده. بله. بریم غرفه‌های دیگه‌ش هم ببینیم. غرفه‌های دیگه امروز هم روز هفتمه. بله. ببینیم چه خبره. گذر کوچه باغ‌ها. به یاد کوچه باغ‌های قدیم که اینجا بوده. اسم قشنگی گذاشتید. بله. اینجا قبلا کوچه باغ بوده. اینجا کوچه باغ بوده و اینجا باغ بوده و باغ به بوده. و متأسفانه از بین رفته. از بین رفته. بله. به یاد اون این جشنواره رو اینجا برگزار می‌کنیم که تشریف میاد می‌بینید و از استان‌های مختلف اینجا غرفه زدن. اینجا غرفه‌های به سهرافیروزان، انواع بهش هست، انواع به‌های سهرافیروزانه. بله. این محصولیت که صبح رفتیم کارگاه فراوری اینجا عرضه می‌کنن. چای به بله و خشک آلوچه و چای به. این غرفه از تربت جام بدن خانوما. بله. صنایع دستی تربت جام خراسان رضوی را آوردن. سبد بافی دارن و انواع سبد و انواع ظروف سبدی رو اینجا
عرضه کردم. بله. خیلی ممنون. شما چی دارید؟ پروتئین 100% کرمی آرد نشاسته نداره سوسیس کالباسمون رسیپی ادویه‌ش هم از سوسیس کالباسه خونگیه. خونگیه. بدون آرد نشاسته. بله بله خیلی ممنون. اینجا انواع لواشکه از همین بله سهرافیروزان. اینجا کیف و کوله و سفره و رومیزیه. بله آره. بله خانم مهندسی آمد کار علمی کردن و روی باغ کار کردن که مال این آقای حاج محمود زاهدیه. 57 تن در هکتار برداشت به داشتن سال گذشته. متوسط استان 15 تا 20 تنه. همینجا بودن؟ بله همینجا کشاورز همینجا. اگه حالا فرض باغشون هم میتونیم میریم ببینیم. اینجا محل برگزاری سومین جشنواره ملی به سهرافیروزانه که 3 سال متوالیه داریم برگزار میکنیم. امسال رونق بیشتری گرفته و هدفمون اینه که به سهرافیروزان که یکی از بههای استاندارد و مرغوب ایران معرفی کنیم. بله. نقشه زمان ساسانیان اینجا جلوی من هست که من 40 سال پیش اینا رو از مؤسسه در تهران پیدا کردم و سهرافیروزان در این نقشه به خوبی نشون داده شده که یکی از شهرهای مهم ایران بوده. سهرافیروزان در قبل از اسلام در جایی که کنار زاینده رود فعلی هست قرار داشته و شهر بزرگی بوده دو طرف زاینده رود به استناد حالا کتاب هایی که اینجا هست و در منطقه مرکزی ایران این شهر جایگاه ویژه‌ای داشته. شهر تاریخی فیروزان کشف شد. اینا آثاریه که این روزنامه رو من از سال 52 تا حالا نزد خودم نگه داشتم که حالا تو این کتاب درج شده. یکی از جهانگردانی که به سهرافیروزان میاد در سال 726 هجری ابن بطوطه جهانگردی که 175,000 کیلومتر جهانگردی کرده. بیش از مارکوپولو میگن و به سهرافیروزان اومده و این کتابی که سفرنامه ابن بطوطه که توسط دانشمند محترم محمد علی موحد ترجمه شده که خدای ایشون حفظ کنه. بیش از الان 100 سال دارن آقای موحد. بله خدای ایشون حفظ کنه. این کتاب ترجمه کردن که بخشی صفحه از این کتاب درباره سهرافیروزانه و این سفرنامه‌ای که همه جهان اون روز رو تا اون قسمتایی که میتونسته تا چین تا عربستان تا جاهای دیگه رفته و نوشته. نصحة القلوب نوشته حمدالله مصطفی قزوینی. بله. که ایشون به خوبی شرح داده اون زمان سهرافیروزان و در اون زمان سفری داشته به سهرافیروزان و این کتاب خیلی با ارزشه که درباره سهرافیروزان مقالات نوشته، نکاتی را گفته که خیلی ارزشمنده و این کتاب میگه که سهرافیروزان در دو طرف زاینده رود بوده و یه پلی بینشون بوده، بین پل عاشق. این مال قبل از اسلام بوده که اون خراب شده. پل عاشق؟ بله پل عاشق که یعنی عاشق معشوقا میرفتن روش؟ حالا نمیدونم اسمش پل عاشق ما، ولی چیزی ازش باقی نمونده. یه سنگ چیزی. کتاب اصفهان که قسمتی از این کتاب درباره سهرافیروزان از ابن اسیر، تاریخ ابن اسیر که بسیار معروفه، نقل قول‌های میکنه درباره سهرافیروزان.
در قرن هفتم وقتی مغول ها به اصفهان حمله میکنند، بعد به سهرافیروزان حمله میکنند و طبق سندی که در کتاب ابن اسیر هست و در کتاب تاریخ بسطاف هست حمله میکنند و سهرافیروزان را با خاک یکسان میکنند. مغولا با خاک یکسان میکنند که در این کتاب نوشته شده و شرح ماوقع را نوشته، چقدر میکشن، چقدر اسیر میگیرن. فکر کنم خیلی از بناها هم در واقع خراب میکنن. اصلا ابن اسیر میگه که بیابانش کردن سهرافیروزان و مردم اونایش که باقی موندن مهاجرت میکنن به روستاهای دیگه، شهرهای دیگه و هستن الان خودشون میگن که ما از سهرافیروزان مهاجرت کرده مثلا اون سالها. به هر حال سپاسگزارم. سهرافیروزان که اشاره کردم در زمینی بود که از بین میان رفته، کشاورزی طبق گفته همین در این روزنامه هم نوشته، کشاورزی هنگام شخم زدن زمین به یه خمره میرسه، برمیخوره و اطلاع میدن و اون زمان هم ظل سلطان حاکم اصفهان بوده در زمان قاجاریه. بله، ظل سلطان هم میرفسه اینجا و چندین گجبار شتر میکنن، از اینجا حمل کنن. حالا نمیدونیم، حالا میگن به یک کشور خارجی رفته اینا یا در دریا غرق شده و یه گنج حالا تاریخی مهمی را ما در سهرافیروزان از دست دادیم و اینا رو نگه نداشتن. بله، بردن. بله، که این کتابی که آقای شیخ جابری انصاری که مشاور ظل سلطان بوده این موضوع در این کتاب آورده، داستان گنج سهرافیروزان که به چه شکل بوده و چطور بردن در این کتاب آورده که حالا وقت نیست که ما اون قسمتش رو جناب استاد من متوجه نشدم، یعنی که با این خبری که تو روزنامه زده بود، با این کشاورزی که این خمره رو پیدا کرده بود، یعنی سهرافیروزان بعد اون دوباره کشف میشه؟ بله، شهر قدیمی کشف میشه. شهر قدیمی شهر قدیمی که همونی که با خاک یکسان شده بود. با خاک یکسان شده بود کشف میشه. که محلش هم اشاره کردم اونجا دیدید. بله، سهرافیروزان کشف میشه و اون مصیبت ما میگیم براش به وجود میارن که گنجینه هاش هم میبرن. سهرافیروزان تاریخش به درازای تاریخ ایرانه. واقع شده در استان اصفهان، شهرستان فلاورجان، بخش پیربکران و دهستان سهرافیروزان که دهستان بزرگی سهرافیروزان که خود سهرافیروزان مرکز این دهستانه که شامل 8 روستا و یه شهر این دهستان.